پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود من از پیش تو رفتم ای جویریه 4 کلمه را 3 مرتبه گفتم. چند مرتبه؟ 4 کلمه را 3 مرتبه گفتم. اینمی قدر ذکری که تو کردی، اینمی 4 کلمه که من 3 مرتبه گفتم اگر وزن کرده شود از تمام اینمی ذکری که اینمی مدت طولانی و دراز تو کردی، اینمی 3 مرتبه 4 کلمه که من گفتم وزنش گرانتر میآید. وزنش گرانتر است. یک از کل روز به ذکر الله مصروف باشه ولی توی 4 کلمه را بگویی 3 مرتبه. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود او کدام است؟ سبحان الله و بحمده. سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زینت عرشه و مداد کلماته. پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم جویریه گفتنی کسی هست شما میشناسین؟ جویریه کسی رو میشناسین؟ یا نمیشناسین؟ مادرتان است نمیشناسیم ما؟ مادر ما هست ام المؤمنین. چقدر جای واقعا جای تعجب است. امروز مسلمان مادر خود خوب نمیشناسه. همین مادرای خود اگر ما یک کس رو بگویم همین مادرای تو نامش بگی، همین چند مادری که تو داری، ازواج نبی و ازواجه امهاتهم، زنان پیامبر مادران شما هست. پس امروز در بین هزاران و میلیون ها نفر شاید خیلی کم کسی پیدا کنی که بتونه نام مادرای خود درست بگیره و شناس و اینا را بشناسه، زندگیشان را بشناسه، چی کاره بودن، چی کردن در اطراف رسول صلی الله علیه و سلم، چی خدمات در اسلام عرضه کردن، این را کس نمیفهمه. جویریه همسر محبوب دلها محمد امین صلی الله علیه و سلم است. او میگه که یک شب پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم به نزد ما بود. پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم نزد ما بود. یعنی ازواج مطهرات قسم داشتن، این تقسیمات بود، نوبتی داشت. پیامبر صلی الله علیه و سلم یک شب پیش یک زوج خود بود، یک شب دیگه پیش یک زوجه خود بود. همین شب پیش جویریه بوده بنت حارث. جویریه بنت حارث میگه رسول صلی الله علیه و سلم صبح وقت از پیش ما بیرون شد. ما در امون مصلای خود بودم. زنها در یک گوشه خانه خودش یه جای از زنان سلف جای برای خودشان مشخص کرده بودن که در اوج نماز میخواندن. گفت من نماز خود خوانده بودم، در این جای خود نشسته بودم، مصروف تسبیح و تحلیل و تکبیر بودم. پیامبر صلی الله علیه و سلم در اول صبح رفت بیرون پشت کاری که داشت. میگه من اینجا مصروف بودم تا ای که نصف نهار شد، یعنی روز نزدیک به نصف بود. پیامبر دوباره برگشت صلی الله علیه و سلم. دوباره پیامبر صلی الله علیه و سلم برگشت. حدیث امام مسلم است. حدیث امام مسلم است. دوباره پیامبر صلی الله علیه و سلم برگشت. دید که من در جای خود هستم. برای من گفت جویریه از وقتی که من برآمدم تا وقتی که آمدم در این مدت تو در اینجا نشسته است؟ گفتم بله یا رسول الله در اینجا نشسته است. مصروف چی هستی؟ مصروف تسبیح هستم، مصروف ذکر الله هستم. این مادر مؤمنان جهان است. امروز زنان ما به چی مصروف است؟ دختران ما امروز به چی مصروف است؟ امروز به فکر چی هستن؟ که چه قسم لباس تازه مود آمده که او را داشته باشیم، چه قسم چبلی تازه مود آمده که او را داشته باشیم، چی کار بکنیم که از دیگرها خوبتر به نظر بیاییم، کدام طلا که تازه در بازار آمده ما او را باید بخرم، بر قسمی که است، بر قیمتی که است ما او را باید به دست بیاورم. یا یک ساعت مصروف غیبت کردن خواهرش، غیبت کردن خشوش، غیبت کردن خسرش، جنگ و جدل با شوهرش، کشمکش با دخترش مصروف از این است. ولی ازواج مطهرات، مادر مؤمنان جهان،
جویره بنت حارث یکی از ازواج مطهرات است و مادر ما هست. این صبح وقت پیامبر میره صلی الله علیه وسلم، دوباره نصف نهار، نصف روز، نزدیک به نصف روز است، برمیگردد میبیند که هنوز هم در اون جایی که صبح بوده در اون جا نشسته است. مصروف چی بودی؟ گفت مصروف ذکر بود. پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمود من از پیش تو رفتم ای جویریه، 4 کلمه را 3 مرتبه گفتم. چند مرتبه؟ 4 کلمه را 3 مرتبه گفتم. اینمی قدر ذکری که تو کردی، اینمی 4 کلمه که من 3 مرتبه گفتم، اگر وزن کرده شود از تمام اینمی ذکری که در اینمی مدت طولانی و دراز تو کردی، اینمی 3 مرتبه 4 کلمه که من گفتم وزنش گرنگتر میایه. وزنش گرنگتر است. یک از کل روز به ذکر الله مصروف باشه ولی توی 4 کلمه را بگویی 3 مرتبه. رسول صلی الله علیه وسلم فرمود او کدام است؟ سبحان الله و بحمده، سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زینت عرشه و مداد کلماته. اینی هست. ایره تسبیح تنزیه میگن. وقتی کسی ایره میگه گویا ای که تمام عیوبی را که مشرکین و ملحدین به الله جل مجدوه نسبت داده، این کلمات تنزیه میکنه الله را، پاک میکنه الله را از آن شیئی که مشرکین به الله نسبت داده. سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زینت عرشه و مداد کلماته. فرمود تو از سر صبح تا حال به ذکر مصروف بودی؟ ما ایره 3 مرتبه گفتیم. اگر وزن کرده شود با همون ذکری که تو در این مدت کردی، همین چند کلمه‌ای که ما گفتیم در 3 مرتبه، وزنش، ثوابش، گرنگی ثوابش بالاتر از اون ذکرهایی است که تو کردی. این خصوصیات این کلمات داره که رسول صلی الله علیه وسلم ایره بیان کرده. بنان عزیزای من 2 تا حدیث براتون خوندم، هر دوش خیلی قیمتی است. اولیشی که رسول صلی الله علیه و سلم فرمود، سعد ابن وقاص به نزد رسول صلی الله علیه و سلم بودیم، پیامبر فرمود آیا عاجز می باشد یکی از شما، ضعیف می باشد که در یک روز 1000 تا حسنه کسب بکند؟ یک کسی که در مجلس حاضر بود و گفت یا رسول، تعجب کرد، گفت یا رسول الله مگر می شود کسی در یک روز 1000 تا حسنه به دست بیاوره؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که 100 مرتبه بگوید سبحان الله، 1000 تا حسنه الله برش نوشته میکنه و 1000 تا گناه صغیرش مورد عفو بخشش قرار میگیره. و این حدیث دوم که خیلی حدیث قیمتی و گرانمایه، فرمود رسول صلی الله علیه و سلم جویریه از سر صبح مصروف بود تا نصف نهار، تا نصف روز در ذکر و اذکار و اوراد که داشت. پیامبر آمد گفت که تو هنوز هم اینجا مصروف هستی؟ گفت بله. گفت من بعد از این که رفتم 4 کلمه را 3 مرتبه گفتم، اگر وزن کرده شود با تمام اذکار و اورادی که تو در این مدت انجام دادی وزن زی بالاتر میشه. گفت سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زینت عرشه و مداد کلمات. خیلی آسان است به جوانان یاد گرفتن ازی و به زبانشان هم خیلی آسان و سهل جاری میشه. شاید مدتی که بگیره 10 دقیقه باشه، خوی 3 مرتبه شد 10 دقیقه هم نمیگیره، 1 دقیقه هم پورا نمیشه، شاید 2 دقیقه بگیره بیشتر وقتی که بگیره. پس در 2 دقیقه یعنی خیلی حسنات بزرگی تو به دست می آوری. باز هم درباره سبحان الله و بحمد حدیث دیگه داریم که ان شاء الله در شب دیگه خدمت شما عزیزا می داشته باشم. الله به شما عزتمندی، سرفرازی، موفقیت نصیب بگردانه و به کل ما عمل عطا بکنه. ان شاء الله به این عمل بکنیم که شب دیگه باز دیگه شب بخوانیم. ان شاء الله عمل میکنیم. سوالاتی که باشه باز از شب که بخیر میای یک شب در میان درس میخوانیم که باز شما خسته نشین. یک شب در میان درس میخوانیم. سوالاتی که دارین شما بنویسین، ان شاء الله در خدمت شما هستم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.